سلام، امروز ششم از چالش 30 روزه منه. صبح که بیدار شدم یکم درسامو خوندم و بعد ناهار رو درست کردم. جای شما بسیار سبز. این هم تابلوی LEDه که برادرم برای کلاسش بعد آماده میکرد، اما چون مدرسه اومده بود خسته بود، برای همین من این کارش انجام دادم. ببینم میتونی حدس بزنی چه کلمه‌ایه؟ سلام، الان که دارم این ویدیو رو برات میگیرم ساعت 18:17 عصره. خواستم بهت بگم که خیلی خودت رو با روانشناسی‌های زرد، انگیزه ها و دیسیپلین و اراده که دارن الان تبلیغ میکنن داخل فضای مجازی مقایسه نکن. اونا به جای اینکه تو رو رشد بدن فقط هی انرژی تو رو کاسته و کاسته و کاسته میکنن و تو در نهایت افسرده تر هم خواهی شد اگر طبق متدهای اونا پیش بری. تو یه انسانی، اینا یادت نره، همه انسان ها هم روح دارن، هم جسم دارن، هم ذهن دارن، هم فیزیک دارن. تو باید هر 4 تای این، آره دیگه 4 تا شد، هر 4 تا مورد رو توی تعادل و بالانس بودن خودش قرار بدی. اگر فقط از یک جنبه خودت استفاده کنی مسلما به جای خیلی خوبی نمیتونی برسی. پس خیلی خودتو با چیزی که دارن فضای مجازی ارائه میدن و یا حتی تو خیلی از کتابا داری میخونی مقایسه نکن. تو یه انسانی، اینو یادت بمونه. خیلی دوستت دارم. بعدم جای شام بسیار سبز، برای شام سوپ پختم. تزیین شیشه ها هم کار دست خودمه. بگو کدومش رو دوست داری که زودتر آموزششو بذارم برات.